راه زندگی. برنامه ای از دکتر فرناز زنده‌دل، روانشناس بالینی. شنوندگان گرامی، شبتون خوش و دلتون شاد. دکتر فرناز زنده دل، روانشناس بالینی هستم در خدمت شما عزیزان. خطهای تلفن باز هستند. میتونید با تلفن استودیو تماس بگیرید با شماره 323-512-7264. یک بار دیگه اعلام میکنم، 323-512-7264. برای سوالهای محرمانه یا مشاوره میتونید با تلفن شخصی خودم تماس بگیرین، 310-801-0544. در ضمن خواستم یادآوری کنم برای دوستانی که تکس به من میدن زودتر جواب میگیرین تا اون دوستانی که پیام رو وایس میل برام میذاری. اگه هنوز باهاتون تماس نگرفتم شرمنده، به زودی تماس خواهم گرفت. خب شنوندگان عزیز، مطلب امشب رو با نوشته ای از امیر خرمی، مشاور و همراه، شروع میکنم. لحظات و دقایق و ساعتها میگذشتن با رنج و مصیبت. پنجره ها رو به روی خودم می بستم تا در خلوت خودم به سر برم. غمگین و احساس تنهایی شدید می کردم. نه مایل به تغییر و برطرف نمودن افسردگیم بودم و نه شهامت پذیرفتن شرایطم رو داشتم. گاهی وقتها از طریق کار و روابط و لذت جویی، سرگرمی و روزمرگی میخواستم از افکار و احساساتم فرار کنم و از درد و رنج زندگی رها بشم. کم کم بعد از طریق اصول و ارزش‌هایی که وارد زندگیم شدند آموختم میتونم احساسات ناخوشایند و کابوس‌هایم رو با احساسات رضایت و رویاهای شیرین تا حدی مبدل کنم. قابلیت ابراز عشق و محبت به دیگران و دریافت آن رو پیدا کردم. یاد گرفتم به راحتی از خودم و احساساتم صحبت کنم و حقیقت خودم رو پشت چهره و نقابهای دروغین یا پوشالی پنهان نکنم. همونطور که متوجه شدین، مطلب امشب راجب افسردگی هست. اختلال افسردگی یکی از شایع‌ترین تشخیص‌های روانشناسی و روانپزشکی هست که مجموعه‌ای از حالات مختلف روحی و روانی هست که از احساس خفیف ملال تا سکوت و دوری از فعالیت روزمره بروز می‌کنه. افسردگی واژه‌ای هست که منجر به از کار افتادگی قابل توجه فرد در قلمروهای زندگی فردی و اجتماعی و اشتغال میشه و عملکردهای روزمره فرد همچون خوردن و خوابیدن و سلامتی فرد رو تحت تأثیر قرار میده. واقعا علل افسردگی رو راجبش چند دقیقه صحبت کنم.
سروتونین، دوپامین، نور اپنفرین در بیماران افسرده اختلال دارن. ژن ارثی همونطوری که میدونین تا هر حدی ارتباط داره. صدمات عاطفی، جسمی و جنسی هم اسوسییت میشه با افسردگی. وقایع پر استرس زندگی به ویژه از دست دادن یا تهدید به از دست دادن یک فرد محبوب یا شغل میتونه محرک افسردگی باشه. یادتون باشه نه دلیل افسردگی، محرک افسردگی. شکست در زندگی، در کار، ازدواج یا روابط با دیگران میتونه باعث بروز افسردگی بشه. مرگ یا فقدان یکی از عزیزان میتونه یه محرک دیگری باشه. قبل از اینکه خطا رو بگیرم، میدونم رو هولد هستین، دلم میخواد یه دو دقیقه هم راجع به شناخت علائم هشدار دهنده افسردگی که میتونه در شناخت بهتر این بیماری کمک کنه صحبت کنم. غمگینی گریه بی دلیل و با دلیل، کاهش انرژی یا افزایش شدید انرژی، خستگی جسمی، بدنی و روانی، کم شدن فعالیت شخصی، بیخوابی، انسامنیا یا پرخوابی شدید، فقدان شادی و لذت، گوشه‌گیری و احساس تنهایی شدید. افسردگی نه تنها بر ذهن و مغز افراد تأثیر مخرب میذاره، بلکه علائم جسمانی مهمی نیز داره. دردهای نامشخص، بی اشتهایی یا پر اشتهایی، بیقراری و کندی روانی و ذهنی، ناامیدی نسبت به زندگی و به خود، عدم تمرکز، افکار منفی از جمله خودکشی که به انگلیسی میگیم suicidal ideation. خب شروع میکنم به سوالها پاسخ دادن و راجع به درمان افسردگی هم با هاتون صحبتی خواهم داشت. خط اول بفرمایید. روی خطین بفرمایید. الو جونم، شبتون بخیر. سلام، خسته نباشید. قربان شما. خوب هستین؟ قربانتون، تشکر. من یه سوالی داشتم. الان که در مورد افسردگی رو صحبت کردین، افسردگی باید که آدم مثلا خودش رو حالت تنهایی ببینه که نخواد با کسی بره بیاد، و اگر که این حالت هستش میخوام ببینم که با احساس تنهاییمون باید چجوری کنار بیاییم به اون حالت. باشه، با کمال میل به سوالتون پاسخ میدم شنونده عزیز. ببینید، انسانی که خواهش میکنم دچار افسردگی میشه میتونه انقدر عزیزانی و دورش داشته باشه و دوستانو، ولی هنوز از درون خودشو تنها تجربه بکنه. این معنیش اینه که واقعا میتونه با خیشتن خودش رابطه نداشته باشه، میتونه واقعا کسی باشه که خودش رو شکوفا نکرده، یعنی برمیگرده به عشق به خود، برمیگرده به اون که آیا خود انسان احساس رضایت از خودش داره. وقتی نداره و علائم افسردگی هم داره، نتیجتاً میتونه این احساس تنهایی رو واقعا تجربه کنه. و اینو یادتون باشه که ما انسان‌ها آینه هایی هستیم برای همدیگه. ممکنه حتی یک نفر یه مدلی با شما برخورد بکنه، ولی درونتون احساس تنهایی میکنید، این برافروخته بشه و احساس بکنید انسانهای دور شما رو درک نمیکنن، شما رو مهم نمیدونن و تنها شما رو میذارن. بهترین راه اینه که بتونید احساساتتون رو ابراز بکنین و همون ابراز کردن احساساتتون، باور نمی‌کنید چقدر میتونه کمک بکنه که اطرافیان باهاتون همدردی بکنن و بتونن کمک بکنن که احساس تنهاییتون یه مقدار کمتر بشه. و یادتون باشه علائم دیگه افسردگی هم مهمه که روش کار بشه، که دست به دست بده و شما به انگلیسی بهش میگیم حالت آیسولیشن بیرون بیاین. چون انسانی که افسردگی رو تجربه میکنه خودش هم سنگهایی و جلوی راهش میندازه که با دیگران ارتباط نداشته باشه.
خیلی از جمله هایی که ما میشنویم اینه که انسان بی‌حوصله میشه، حال صحبت کردن نداره، یعنی خودش این تنهایی رو تا حدی برای خودش به وجود میاره. خیلی سوال مهمی رو کردین، ممنون که به مطلبمونم ربط داشت. اگه سوال دیگه ای ندارین من به سوال های شنونده های دیگه پاسخ بدم. خیلی ممنون از خواهش میکنم. قربان شما. خواهش میکنم. شبتون بخیر. نفر بعدی بفرمایین. بفرمایین روی خطین. سلام خانم دکتر، خسته نباشین. قربان شما، سلامت باشین. خوب هستین؟ خیلی ممنون، مرسی. سوال من راجع به افراد شکاک هستش و چجوری شک درمانی میتونه به افسردگی کمک بکنه. آیا رابطه ای بین این دوتا هست و اگر هست چجوری میشه افسردگی رو کم کرد؟ میشه یه مقدار برام توضیح بدین منظورتون از شکاکی چی هست؟ یه مثال میشه برام بزنین؟ بله، من فکر میکنم افرادی که شکاک هستن تا یه حدودی افسردگی هم دارن. لطفاً اصلاح بکن اگه من اشتباه میگم. و اگر اینجوری هست، اگر شک درمانی بکنن اون به چه شکل میتونه، آیا میتونه به کم شدن افسردگیشون کمک بکنه؟ ببینید، درست میگین، انسانی که افسرده هستش افکار منفی داره و بدبینه نسبت به دیگران و اگه واقعا پرسنالیتیش هم انسانی باشه که شیپ شده به خاطر اتفاقایی که تو زندگی براش افتاده باشه، دست به دست بده، خب میتونه خیلی شکاک باشه. این دوتا با هم ارتباط دارن، ولی اینو یادتون باشه به پرسنالیتی انسانم ربط داره. برای اونهایی که پرسنالیتی شکاک ندارن ولی دچار افسردگی میشن و شروع میکنن همه رو منفی ببینن و واقعا شکاک میشن، وقتی روی علائم افسردگی کار بشه، روی اون افکار منفی، اتوماتیکلی شک کمتر و کمتر خواهد شد. برای که انسان افسرده ممکنه اینقدر در احساساتش غرق بشه که اون واقع بینیشو تا حدی از دست بده و دیگران میتونن کمکی باشن برای به قول معروف اشورنس دادن به این شخص که آیا این شکی که این انسان واقعا درونش به وجود اومده آیا حقیقت داره یا آیا از کمبودهایی که خودش یا نارضایتی‌هایی که درونش داره انتقال میده اونا رو به شخص مقابل. در ضمن ما شک درمانی حقیقتش نداریم، همون بهش میگیم روان درمانی، که روانشناس با سوالهایی که میکنه انسانو میبره به سمت اینکه بتونه با واقع بینی و از ابعاد متفاوت نگاه بکنه به اون نفر یا افرادی رو که نسبت بهشون شکاک هست. متوجه شدین شنونده عزیز؟ خیلی ممنونم، مرسی. خواهش میکنم، اگه سوال دیگه ای دارین مطرح کنین، اگه نه خط بعدی رو بگیرم. من فکر کنم که تا حدودی جوابم گرفتم. باشه، بیشتر بخواین راجبش صحبت بکنید که اینفورمیشن به هم بدین، میدونم روی ایر یه مقدار ممکنه مشکل باشه، میتونید با هم تماس بگیرید. ممنون از توجهتون به برنامه. مرسی، قربان شما، خدا نگهدارتون. نفر بعدی بفرمایین. الو، با سلام و شب بخیر. دو تا سوال کلی داشتم از حضورتون. بفرمایین. یکی این که میخواستم ببینم نظرتون راجع به طور کلی بیبی سیتر چی هستش، و دومی که میخواستم ببینم اگر پدر مادرایی که خیلی مشغول کار هستن و ورکاهولیک هستن یا خیلی مجبورن افورت بزنن برای حالا یا امرار معاش و اصلا کار زیاد میکنن، و تاثیرش به بچه چی هستش، بچه میتونه دیپرشن بگیره؟ اگر سوالی ندارید از رادیو بشید. باشه، با کمال میل. شر. پس سوال اولتون دارین میپرسین که نظر من راجع به استفاده کردن از بیبی سیتر چی هست و آیا بچه هایی که پدر
یا مادر یا هر دو خیلی کار میکنن، آیا اینا میتونن مبتلا به افسردگی بشن به خاطر اینکه پدر و مادر از لحاظ حضور میتونن کم حضور تو زندگی بچه ها داشته باشن؟ ببینید، اینا همه برمیگرده به سن و سال بچه اول. بچه ها که به دنیا میان مسلماً 3 تا 4 سال اول زندگیشون خیلی نیاز به اون وابستگی اتچمنت با مادرشون دارن و تا حدی هم با پدرشون. بنابراین تا جایی که انسان بتونه اون وقت رو برای بچه هاش بذاره واقعا عالیه. بعضی ها هستن که واقعا باید کار بکنن و نیاز هست بتونن یه بالانسی به وجود بیارن که ساعتی با بچه ها باشن، بچه ها اون امنیت و سکیوریتی و اتچمنت سالم یعنی وابستگی سالم رو فرم بکنن با مادر و پدر. وقتی که برای چند ساعت برن کار، بچه میتونه خیلی راحت تر بپذیره این موضوع رو. و وقتی که سن بچه دیگه بالای 3-4 سالگی میره بالا و دیکر میره و پریسکول میره، خب دیگه تا حدی داره یاد میگیره که از مادر و پدر جدا باشه و یه مقدار با اجتماع وابستگی پیدا کنه، با معلم، با بچه های دیگه. بیبی سیتر اگه فامیل باشن، کسایی که از دورانی که بچه به دنیا میاد، اصلا از وقتی که مادر حامله هست، صدای مادر بزرگ و پدر بزرگ و بچه میشنوه، یعنی واقعا اون امنیت تا حدی براش به وجود میاد، خب خیلی عالیه. ولی کسایی که از فامیلهای عزیزشون دور هستن و از بیبی سیتر استفاده میکنن، خیلی مهمه که اولش برای چندین روز یا چندین هفته خود مادر یا پدر حضور داشته باشن که بچه یه وابستگی، یه اتچمنتی رو با بیبی سیتر پیدا بکنه و بعد بتونن بچه رو بذارن پیش بیبی سیتر. تا هرچی انسان بتونه مادر و پدر حضور برای بچه ها داشته باشن، یعنی واقعا خیلی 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 میتونه مهم باشه در زندگی عاطفی بچه ها. خیلی ممنون از دوتا سوال بسیار مهمی که کردین شنونده عزیز. شبتون بخیر. نفر بعدی بفرمایین. الو ببخشید یه لحظه گوشی رو نگه دارین، من یادم رفت سوال قبلی شنوندمون رو جواب بدم. در ضمن کسی که بیبی سیتر استفاده میکنه یا کار میکنه، دلیل نمیشه که بچه هاش دچار افسردگی بشن. خواستم اینو بگم. اتفاقا آمار نشون میده مادرهایی که کار میکنن اقلا برای چند ساعت در روز، بچه ها یاد میگیرن بیشتر اون استقلال، اون ایندیپندنس رو داشته باشن. یعنی میتونه حتی کمکم بکنه چند ساعت کار کردن در روز. تا مادرهایی که بچه ها دیپندنسی پیدا بکنن بهشون و همه جا به مادر نیاز داشته باشن. دلم میخواد اینم حتما این نکته رو بیان کرده باشم. پس ما نمیتونیم بگیم بچه‌ای که مادر بزرگ یا پدر بزرگ یا بیبی سیتر کمک میکنن میتونه افسرده بشه. این دلیل نمیشه. خب نفر بعدی بفرمایین. سلام خانم دکتر. سلام، حالتون چطوره؟ خیلی ممنون، شما خوبین؟ قربان شما، عالی. مرسی از برنامه خوبتون. من یک سوالی دارم راجع به همین این حالتی رو که الان شما راجع بهش دارین، سوژه‌ای که دارین صحبت میکنین. اگر شخصی توی زندگی خانوادگیش یک اختلافایی هست و یه مشکلاتی هست که ربطی هم به شخص نداره، فقط این مشکلات هست و افراد خانواده نمیخوان به عهده بگیرن که این مشکلات از طرف اوناست و شخص رو افسرده و ناراحت میکنن، اونو باید چی کار کرد؟ شما پس منظورتون اینه که وقتی در یک خانواده اطراف مدلی برخورد با شما میکنن یا با کسی برخورد میکنن که میتونه اون افسردگی رو برافروخته بکنه، چه کار باید کرد؟ درست متوجه شدم؟ بله. و در ثانی اون افراد اون خانواده هم نمیخوان به گردن بگیرن متوجه این مشکلات از طرفشونه.
بله. و این شخصو افسرده میکنه. خب خیلی سوال قشنگ و مهم میگفتید. ببینید، ما کنترل روی فکر و رفتار انسانهای دیگه نداریم و این برمیگرده به ما. اگه فکرشو بکنین، وقتی که انسانهای دیگه ممکنه با ما رفتار نامناسب بکنن، بی احترامی بکنن، بی اعتنایی بکنن، اون واکنشی که ما نشون میدیم نسبت به خودمون، اون خیلی میتونه مهم باشه. وقتی انسان، مثال براتون میزنم، یکی باهاش بدرفتاری میکنه و این شخص از درون احساس افسردگیش برافروخته میشه، میتونه از راه و روش‌هایی استفاده کنه. اول میتونه احساسشو بیان کنه، دوم اگه میبینه طرف مقابل حاضر نیست که اصلاً هیچ ریسپانسیبلیتی قبول بکنه که رفتارش میتونه ایموشنلی ابیوز بکنه اون شخص مقابله یا صدمه بهش بزنه، اون موقع تصمیم اون شخصه که تا چه حد میخواد حد و حدود بین رابطش بذاره که آسیب دوباره نبینه. پس ببینید، ما انسان‌ها هستیم که یه موقع خودمون رو در شرایطی قرار میدیم که آسیب به ما رسیده میشه و ما توقع داشته باشیم که انسان‌های دورمون عوض باشن یا بخوان قبول بکنن که رفتارشون واقعا درون ما رو منقلب میکنه، این موضوع میتونه سالها ادامه پیدا بکنه و ما افسرده تر و افسرده تر بشیم. ولی مشکل اینجاست خانم دکتر که جون، مثلا بعضی اوقات که توی خانواده ها، مثلا بین زن شوهر و بچه ها این گرفتاری هستش. شما که یعنی یک انسان نمیتونه فقط بلند شو بگه خیلی خوب من بلند میشم از خونه میرم، یا گاهی اوقات میشه محل کار طوریه که به خاطر موضوعات فاینانشالی هستش که خیلی از افراد به خاطر فاینانشال نمیخوان از اون مسئله گریز کنن. اینه که نمیشه ترکشون بکنین. متوجه هستم، واقعا متوجهم، عزیزانو نمیتونیم ترد بکنیم، ولی وقتی که رفتارشون نامناسبه اونجا میتونیم یه حد و حدودی بذاریم و بعد که آروم و قرار گرفتن باهاشون ادامه بدیم. خیلی موضوع مهمه. ببینید، اگه یکی به شما داد میزنه، صحبت میکنه، ولی شما مجبور خودتونو میدونید که باید، مثال میزنم، با همکارتون راجع به پول صحبت کنین، همون موقع میتونید بگین من 5 دقیقه 10 دقیقه این مکان رو ترک میکنم تا آروم بشی و برمیگردم، و اگه صداتو بلند بکنی من نمیتونم باهات صحبت کنم. ببینید، همینطور که حد و حدود بذارین، ناچار هستن اون انسانها، متوجه این، که اون بی احترامی رو به شما نکنن. شما درست میگین، واقعا نمیشه آدم خیلی ها رو به قول خودتون در خانواده بتونه کنار بذاره، ولی موقعی که بی احترامی به شما میشه، برای اون موقع میتونید کنار بذارید تا وقتی یاد بگیرن چطور با شما برخورد بکنن. و سوال دیگه که من داشتم ازتون، تا چه حدی یک شخص میتونه از قصایی که بخواد آرام بخشه میتونه استفاده کنه بدین که به شخص هیچ گونه صدمه بزنه؟ ببینید، این سوالیه که از روانپزشک بعد بکنین. این بستگی داره به ارزیابی، به اینکه علائم تا چه حدی هست و از راه و روش هایی که استفاده میکنید، کنارش اگه دارو هم نیاز باشه دیگه اونو متخصص باهاتون صحبت خواهد کرد، متوجه این، و راه و روش هایی که خواستم اتفاقا اینو بگم، مطرح کنم، مثال میزنیم، اگه یکی به شما بی احترامی بکنه و شما افکار منفی داشته باشین که من مهم نیستم، من قابلیت ارزش محبت رو ندارم، و بعد احساسهای منفی کنارش بیاد، اینجاست که میتونید روی کاگنیشن، یعنی روی سطح فکرتون کار میتونین بکنید. مثال میزنم که این شخص یک انسان پرخاشگره و با اطراف، با انسانهای دیگه هم این برخورد رو داره و
پرسنال نگیرید به قول معروف و انالایزش نکنید، نبندینش به این که شما کمبود دارین یا شما هستین مشکل اینجا، این خودش خیلی میتونه کمک بکنه که احساسای منفی ادامه پیدا نکنه از افکار منفی. این خیلی میتونه مهم باشه. شنونده عزیز، خیلی ممنون از لطف شما از برنامه خوبتون. قربان شما، خوشحال شدم صداتون رو شنیدم. مرسی. شبتون بخیر. شبتون بخیر. شنوندگان عزیز دیگه روی هولد بمونین لطفاً. الان وقت آگهی بازرگانیه تا وقت بخش دوم برنامه. شنوندگان عزیز، برنامه امشب راجع به افسردگی هست. به سوالهای همگی سعی میکنم پاسخ بدم. برنامه من رو از تصویر ایران با فرکانس جدید که هست 12084 میتونین ببینین. میدونم خیلی از شما دوستان موفق نشده بودین هفته پیش برنامه رو ببینید. یک شنبه هست ساعت 10:30 صبح و بازپخش برنامه امشب 3 صبح چهارشنبه خواهد بود. یکی از دوستان تماس گرفتن و سوال کردن راجع به الکتریک کنوالسیف تراپی، ECT بهش میگیم، الکتریک شوک تراپی برای درمان افسردگی. وقتی که انسان داروهای متفاوت استفاده میکنه و روان درمانی میره و نتیجه ای نمیبینه، افسردگیش خیلی شدید باشه، با افکار خودکشی، الان الکتریک شاکو خیلی استفاده میکنن و امن میدوننش، سیف میدونن و علم نشون میده که خیلی کمک میکنه به انسانهایی که مخصوصا دچار بیماری دو قطبی افسردگی هستن یا افسردگی یونیپولر دیپرشن که واقعا جاهای خیلی وضعشون به قول معروف میتونه خراب تا حدی باشه و نمیدونن هنوز خود دکترها که چطور الکتریک شاک تراپی واقعا کمک میکنه، ولی اینطور می نویسن راجبش که مثل یک ریچارج بطری میمونه برای مغز و حتی انسانهایی که دچار تاردیو دیسکینژیا که موومنت دیسوردر هستش تا حدی الکتریک شاک آروم میکنه علائمو. بنابراین الان خیلی استفاده داره میشه در بیمارستانهای متفاوت، حتی اوت پیشنت هم استفاده میشه که انسان ممکنه هفته دو بار سه بار الکتریک شاک رو بگیره و برگرده به منزلش. ولی برای افسردگی های بسیار بسیار شدیده و بعد از اینه که داروهای متفاوتی استفاده بشه. خب الان خط بعدی رو میگیرم. بفرمایین. جونم روی خطین. شبتون بخیر. شبتون بخیر. خوب هستین؟ امیدوارم خوب باشین. من عاشق این جوابتون هستم وقتی میپرسن چطور میگین عالیم. خیلی قربان شما. ممنون. یه سوال داشتم. من میدونم که خوردن، حالا اصلا خوردن هرچی واسه استرس خوبه، میخواستم ببینم واسه افسردگیم کمک میکنه یا نه. یه دلیلی که خیلی ها موقعی که افسرده میشن یا مضطرب غذا خیلی میخورن، ببینید واقعا
علم نشون میده که لول سروتونین مغز بیشتر ترشح میشه. در نتیجه خب انسان میتونه احساس آرومی بکنه، احساس خوشحالی بکنه که متاسفانه زود گذره. بنابراین واقعا ساینتیفیک ریزن پشتش هست و برای همینه که خیلی از انسانهایی که دچار افسردگی هستن اغلب پرخوری رو دارن. ولی متاسفانه خیلی از دوستان که میدونن همون پرخوری ممکنه برای یه نیم ساعت 40 دقیقه آرومشون بکنه یا احساس بهتری بکنن، ولی بعدم احساس گناه میتونه همراهش باشه، احساس اینکه به خودش انسان صدمه زده و بیشتر از اونی که بدنش نیاز داشته مصرف از غذا کرده میتونه همراه باشه. ممنون از توجهتون به برنامه. سوال دیگه ای دارین شنونده عزیز؟ سوال دیگه هم این همین الکترو که گفتین الان الکتریک شوک تراپی. بله، این لانگ ترم اند شورت ترم مموریش چجوریه؟ میخواستم ببینم. خوب شد اینو پرسیدین که بگم. ببینید، الکتریک شوک تراپی انسان وقتی میگیره یه مقدار بعدش کانفیوژن داره تا 48 ساعت، ممکنه حتی اسم انسانها رو اشتباهی بگه و روی حافظه دور لانگ ترم مموری تأثیری نمیذاره، ولی روی شورت ترم مموری میتونه تأثیر بذاره. یعنی روی حافظه نزدیک میتونه برای یه مدت تأثیر بذاره، ولی هنوز روی هم رفته خیلی الان استفاده میشه و تنها بیشترین ریسکش میتونه این باشه که همون بیهوشی که انسان میگیره و سیجریو که به مغز میدن که باعث بشه الکتریک از طریق الکترود تحت واقعا میدونن تا چه لولی دارن میدن و همیشه یک انستیزیولوژیست و کسی که این کارو سالها انجام داده الکتریک شوک تراپی انجام میده. از 1940 شوک تراپی شروع شده، الان دیگه جزء درمان امن قرار گرفته برای افسردگی بسیار بسیار شدید. خب شنونده عزیز، سوالتون رو پاسخ دادم؟ مرسی خانمتون، شب خوب. خواهش میکنم، قربان شما، شبتون بخیر. بیشتر راجع به این موضوع میخواین صحبت بکنین با شمارم 310-801-0544 میتونین تماس بگیرید. بفرمایین نفر بعدی روی خطین. روی خط هستین، بفرمایین، صدا نمیاد. بفرمایین شنونده عزیز. لطف کنین خط وصل شد، بفرمایین لطفا. خانم دکتر سلام عرض میکنم. سلام، حالتون چطوره؟ مرسی، شما خوب هستین خانم دکتر؟ جونم بفرمایین. من نمیدونم شما صداتون یا اصلا طرز صحبت کردنتون اینقدر جوونه و موضوعی که انتخاب میکنین به قدری دلنشین و انگار اینکه اصلا سوالهای ساله با این سن سال کمتون این موضوع و این سابجکت های جالب رو چجوری پیدا میکنیم. موضوعی که امشب انتخاب کردیم، لطف دارین، یعنی اینو به واقعیت میتونم بهتون تبریک بگم. قربان شما. موضوعی که انتخاب کردین مخصوصا تو جامعه ما ایرانی ها که خودم هم یکی از اون ویکتوماش هستم در رابطه با بچه هم، همیشه من نمیخواستم جلوی اون اشتباهش وایسم که توهین نکنه یا داد نزنه یا این کار نکنه اون کار نکنه. بله. ولی امشب به واقعیت با انتخاب موضوعی که شما کردین واقعا فهمیدم که مقصر اصلی خود مایی، خود ما هستیم که اجازه میدیم که بچه حد و مرزشو ندونه یا شوهرت حد و مرز ندونه یا دوست سرت حد و مرز ندونه، واقعا خود ما هستیم. ولی به هر حال top of everything بله. این question من هستش، تو رو خدا
شما صداتون 22 سالشه. من نمیدونم. خیلی لطف داریم به من. سوال کنم، ما خانم‌ها دوست نداریم سنمونو بگیم. ولی سوال کنم چند سالتونه یا اینکه واقعا چند سال اکسپریانس داریم. با کمال میل جوابتون رو میدم. من اگر اینکه سوالی از من ندارین من خداحافظ. باشه. اولا واقعا ممنون. مرسی از همگیتون، از استقبالتون از برنامه‌م. خوشحالم که مطالب قربونتون مورد توجهتون قرار میگیره و درست متوجه شدین. انسان حد و حدود و مرز که داشته باشه همونو انتقال میده به دیگران و برای همین هست که خیلی ها مراجعه میکنن. مثال میزنم براتون، میگن نمیدونم چرا برادر من اینقدر خوب رفتار میکنه با خواهر من ولی چرا با من بد رفتاری میکنه. و واقعا متوجه شدیم که این موضوع روابط دو طرفه هستش، ما نمیتونیم یه جانبه نگاه بکنیم. در ضمن سوالتون رو جواب بدم، من 15 ساله که دکترامو در روانشناسی بالینی گرفتم، یعنی دکترامو در کلینیکال سایکولوژی گرفتم و 17 سال میشه قربان شما با انترنشیپ که مشغول کار هستم و صدام بله. خیلی ها فکر میکنن که تازه فارغ التحصیل شدم. خلاصه ممنون از لطفتون واقعا و خیلی متشکرم. شبتون من تبریک صمیمانه ای برای شما دارم و آرزوی سلامتی براتون دارم. ممنونم این همه به ما کمک میکنی. واقعا شما حرفا و موردایی که مطرح میکنین اصلا نمیدونین تو زندگی چقدر به درد ما میخوره. مرسی از اینکه داریمتون. خوشحالم. قربان شما. ممنونم از لطفی مرسی. که به من دارین. ممنونم از این شیرینگی که دارین. تشکر میکنم و آرزوی سلامتی براتون. ممنون. منم برای شما همچنین. قربان شما. خدا نگهدارتون. شنوندگان عزیز، همونطوری که سابجکت امشب و خود شما بودین به من پیام دادین که راجع به افسردگی صحبت کنم، خیلی ممنونم ازتون. خیلی تکست گرفتم که راجع به افسردگی صحبت بشه. من واقعا پیام هاتون رو جدی میگیرم و برای هفته آینده هم هر مطلبی رو که فکر میکنید مورد توجه و واقعا دوست دارین راجع بهش صحبت بشه به من حتما پیام بدین. نفر بعدی بفرمایین. روی خطین بفرمایین. شنونده عزیز روی خطین. ببخشید خط قبلی، میتونین دوباره تماس بگیرین. بفرمایین شما. سلام خانم دکتر، شبتون بخیر. شبتون بخیر. خوب هستین؟ بنامتون. مرسی خانم دکتر. جونم. انگوش خوردن بچه های 2-3 ساله یا بچه از 6 ماه دیگه شروع کرده انگوش خوردن، در اثر چیست و چطوری میشه ترکشون داد بچه ها رو؟ میتونم سوال بکنم مرسی. که راجب این بچه‌ای که دارین صحبت میکنین، آیا شیر مادر استفاده کرده؟ بله بله، شیر مادر خورده و مادرم پزشک هستن. بله. و کار نکردن، یعنی شوهرشون گفت به عقیده داشتن که بمونم پلی بچه. بله. با بچه هستن ولی حقیقت نیست که خیلی من خودم دوست دارم بچه رو خیلی بوس کنم، ببوسم بغل کنم، ولی به ایشون من ندیدم. متوجهم. حالا من سوالی که دارم، مادر وقت هنوز داره برستفید بچهشو میکنه یا نه دیگه؟ بله، ایشون تا تقریبا 2 سال اون بچه رو برستفید کرد. خب اون بچه پرچه زود اتاقشو جدا کردن چون بله. بچه اول بود. بله. تنها بود اتاق خودش، ولی الانم بچه سومشونه، دختر بچه طبعا 5-6 ماه هست. بله. به من گفتن که این هم داره انگوش میخوره، شروع کرد انگوش خوردن. بله. ببینید تا حدی طبیعیه این بله اورال سنسریه،
خیلی از بچه ها برای همینه که از پستونک استفاده میشه یا حتی موقعی هست که شیر مادر رو می نوشن ولی هنوز اون مکیدن رو ادامه میدن. تا حدی طبیعی هستش، ولی شما من شنیدم گفتین که مثل اینکه مادر مهر و محبتش رو ابراز نمی کنه، سرد هست. بله. و مثل اینکه شما نگران هستین که شاید این مکیدن، انگوش مکیدن ربط داشته باشه به این موضوع. درست متوجه شدم؟ بله. ببینید، ارتباطی مستقیما نمیتونه داشته باشه، ولی اینو بدونید که بچه هایی که خیلی مهر و محبت مادر رو حس میکنن هم هنوز میتونن از لحاظ سنسری این مکیدن رو تا حدی داشته باشن و تا حدی هم طبیعی هست. حالا بستگی داره تا چه سن و سالی ادامه پیدا بکنه. و بیشتر راجع به این موضوع میخواین با هم صحبت کنین، میتونید تماس بگیرین، چون مطلب امشب راجع به افسردگی هستش. شب شما بخیر. نفر بعدی بفرمایید. جونم روی خطین، بفرمایید. بله، من سوالم این هستش که شما به هیپنوتراپی برای ویت لاس و یا هر نوع بیهیویرال تراپی برای کاهش وزن اعتقاد دارید و خود هیپنوتراپی اسپسیفیکلی؟ ببینید، هیپنوتراپی بعضی ها استفاده می کنند برای، مخصوصا اصلا اول برای این استفاده شد، برای انسان هایی که اتفاقاتی تو زندگیشون افتاده و اون مموریا رو ریپرس کردن، یعنی سرپوش روش گذاشتن یا انکار کردن و میخواستن که یادشون بیاد که چه اتفاقهایی افتاده که آیا رها بشن از درد و رنج و اینفورمیشن بگیرن. این بستگی داره، انسانها عقاید متفاوتی دارن. حقیقتش من مدلی که کار میکنم بیشتر عقیده به این دارم که انسان احتیاجه که ریشه های پرخوری ببینه واقعا از کجا شروع میشه. هم به قول معروف باید نگاه به بیولوژی بکنیم، آیا هورمونا این بالانس هستن، آیا سروتونین مغز کم ترشح میشه، از لحاظ سایکولوژیکلی یعنی روانی ما نگاه بکنیم، آیا انسان احساس کمبود میکنه که برخوری میخواد خودشو ارضا کنه یا اقنا بشه، یا اینکه یه نوع به قول معروف یه اتفاقایی افتاده که خودشو انسان تو شرایط سلف دیستراکتیو قرار میده. خیلی ها هستن انقدر پرخوری میکنن که به 250-300 پوند میرسن. مدلی که من کار میکنم اهمیت میدم که هم ما نگاه بکنیم به فیزیولوژی یه انسان و سایکولوژیکلی ببینیم کجا قرار گرفته و چی باعث میشه، چی برافروخته میکنه، تریگر میکنه این حالت پرخوری رو، و میتونه تا حدی انسان اعتیاد داشته باشه به پرخوری، یعنی کامپالشن براش شده باشه، و اگه انسان این ریشه ها و دلایل رو پیدا نکنه خیلی مشکل خواهد بود که درمان بگیره. بنابراین من هر چیزی که بخواد حالت تلقین داشته باشه یا سرپوش گذاشته باشه یا یه درمان به قول معروف سوپرفیشالی باشه من باش راحت نیستم، ولی خب من احترام قائلم برای انسانها و هر راه و روش هایی که استفاده می کنن. مرسی از سوال بسیار مهمی که کردین. نفر بعدی بفرمایین. مثل اینکه قطع شد. همونطور که این شنونده عزیز تماس گرفتن، همیشه در نظر ما می گیریم که واقعاً چه اتفاقهایی توی یک زندگی یک انسان میفته که باعث میشه علائم افسردگی، علائم استراب یا اعتیاد به غذا، اعتیاد به مواد مخدر پیدا کنه. همیشه پشت پرده اعتیاد، پشت پرده افسردگی مسلماً انسان یک تجربیاتی داشته که تا حدی براش تلخ بوده و خودشو با این علائم بروز میده. و اینم در نظر بگیرین، اگه انسان ها شبیه به هم بودن،
شناخت علل افسردگی یا اعتیاد واقعا درمانش آسون تر می شد. ولی بدونید که تمام انسان ها تجربیات متفاوت دارن و انسان های بسیار یونیکی همه ما هستیم و این خیلی خیلی مهمه که انسان ارزیابی بکنه که واقعا چه مواردی باعث شده که رو ببره، پناه ببره به اعتیاد خوردن به غذا، به افسردگی. یعنی خود افسردگی رم اگه فکرشو بکنین یه میتونه بهونه‌ای باشه برای انسان که خودشو کنار بکشه و شهامت نداشته باشه که مبارزه بکنه با احساسای اصیلی که تجربه میکنه. چون تمام ما انسان‌ها یه موقع غمگینیم، یه موقع خشمگینیم، یه موقع خوشحالیم و موضوع اینه که چطور با احساساتمون کنار میایم. و اگه بخوایم سرپوش بذاریم و به قول معروف بی تفاوت خودمون رو نشون بدیم نسبت به مسائل، خب مسلماً غم انباشته میشه و میتونه خودشو واقعا بروز بده با همین علائمی که راجبش صحبت کردم. خیلی جالبه، یاد یکی از مراجعین میافتم که خیلی قشنگ اولین جمله‌ای که گفت این بود که من از افسردگیم لذت میبرم. خیلی جالب بود، انگار که داشت به من پیام میداد که یه نوع دفاعه براش افسردگی. و وقتی باش ارزیابی کردم مدلی صحبت میکرد که انگار این کنارگیری، تو خودش بودن، در خلوت بودن براش یه آرامشی رو به وجود میآورد. و میخواستم اینو بگم، خیلی ما انسان ها تا میشنویم کسی افسرده هست همون موقع میخوایم کمک کنیم اون شخص رو بکشیم از افسردگی بیرون. ولی اینم در نظر بگیریم، افسردگی احساسات غم هست، واقعا مثل موج دریا میاد، یه موقع میتونه تشدید بشه، بیشتر بشه و یه موقع ما رو رها میکنه. بنابراین خود مرحله افسردگی مثل اینکه انسان تب میکنه و داره با یه ویروس مبارزه میکنه، افسردگی هم خودش میتونه همون باشه. و یه موقع انسان نیاز داره به اینکه احساس افسردگی رو باهاش یکی باشه و بپذیره که در اون شرایط قرار گرفته اول، که بعد آماده که میشه راه و روش هایی رو استفاده بکنه که از این افسردگی خودشو بیرون بیاره. یه پروفسور خیلی معروف موقع که من UCLA میرفتم، هیچ وقت یادم نمیره، میگفت که یه موقع انسان نیاز داره به قول معروف لحاف رو روی خودش بکشه تا حدی و احساس امنیت بکنه. شاید در یه موقعی یا مواقعی انسان امنیتش رو از دست داده باشه و همینی که در فاز افسردگی برای یه مدت باشه اون سکیوریتی و اون سیفتی رو داره به خودش برمیگردونه. و این خشمه، مثل اینه که یک انسان خشمگینه، ما بهش بگیم خشمگین نباش، افسردست افسرده نباش، کمکی که به این شخص نمیشه، ناراحت هم میشه، خشمگین تر هم میشه، برای اینکه پیام گرفته که خودت نباش، یه ماسکی رو داشته باش و خودت رو خوب و خوشحال جلوه بده. شده در مهمونی برین، یه نفر چشماش پر از اشکه، میپرسین حالت چطوره، به شما ممکنه برگرده بگه خوبم، در صورتی که واقعا غمناکه. یعنی واقعا هرچی انسان بتونه صادق باشه و احساساتشو بیان بکنه خیلی راحت تر میتونه مبارزه با سختی های روزگار بکنه. خب شنوندگان عزیز، خوشحالم که برنامه مورد توجهتون قرار گرفت و برای هفته دیگه پیام بدین و تکست بدین که واقعا راجب چه مطلبی دلتون میخواد راجبش صحبت بکنم. و واقعا جدی میگیرم اون پیام هایی رو که برام میذارین و بازم تکرار میکنم، وقتی تکست به من میدین زودتر میتونم بهتون پاسخ بدم تا وقتی که برای من وایس میل میذارین.
یادتون باشه بازپخش این برنامه 3 بامداد 4 شنبه هست و همگیتونو به خدای بزرگ میسپارم. شب همگی خوش تا هفته آینده.